اجازه میخوام از جناب آقای ایرانشاهی خواهش کنم تشریف بیارن، اشعاری به مناسبت دارن اینجا قرائت بکنن تا بعد دنباله برنامه رو ادامه بدیم. خواهش میکنم. سلام و عرض ادب دارم خدمت همه عزیزان. هر ملتی فقیر است، اندیشش حقیر است. ما و تلاش و همت در رفع فقر دیرین. ترکیب بندی رو خدمتتون ارائه میدم با نام مام میهن. در مورد زنان و مردان علم و ادب و شمشیر ایران هست که از دیرباز تا کنون در ایران به دنیا آمدن و زندگی کردن و هر کدوم رو سعی کردن با زبان مخصوص خودشون تجلیل کنن. انشالله که مورد توجه قرار بگیره. مام میهن، از دلیران و سلحشوران بگو و از فداکاران جان درباره ایران بگو. عالمانی را که پروردی در این بستان بگو. از بزرگان ادب در حیطه ایمان بگو. نازنینان، گلعذاران، لعبتان شوخ چشم، برتران عشق و هم دریادلان گاه خشم. بختیاری، لوری بختیاری. از دلیرونی که جو دادن به راه ای وطن، اسم سومند به نیکی ریزبون مرد و زن. که اسدخون و علی مردون سرون انجمن، از قدم خیر و محمد للری رزم و سخن. افسر و پژمون اوستا بهترین شاعرون، میر نوروز و بابا طاهر و اشعار روون. یاد آر از زال و سام و رستم و هم کیقباد، از فریدون و ز جمشید آن شه نیکونهاد. نوذر و بهرام و گودرز یل و گیو و قباد، داریوش و کوروش و آرش سران این نژاد. یاد آر از شیرزنهایی چنان گردآفرید، چشم دنیا جنگجویی چون گشسب ما ندید. کردی لدیار پهلوانان یاد کرد، لو عاشقان. خسرو و فرهاد و شیرین جمیل و دلستان. لصلاح الدین و شیخه یاد کرد، لو پردلان. یار محمد خان و عبدالباقی و داوود خان. یاد ماهی دشتی و حیران علی شاه کی دمی. صالح و ملا پریشان شهربین و عالمی. مام میهن، بس عزیزانی که داری در برت، ذره خاکت وجودی از یلان برترت. موتن زرتشتی و تاج اهورا بر سرت. سورنا و آری و برزن به لشکر افسرت. عارفان داری چو فردوسی، سنایی، مولوی، حافظ و سعدی، عراقی و نظامی گنجوی. ترکی یا آذری. او büyük سردارımız ستارخانین یادیله. سقت الاسلام و باقرخان شعارین یادیله. شمس تبریزی عارف پسیانین یادیله. او همام و اوهدی هم شهریارین یادیله. علاوردی خان و خرمدین و انور یحیوی. هشترودی صائب و قطران مقدس منزوی. پروراندی تو در آغوشت بسی عطارها. پروراندی تو در آغوشت بسی عطارها. مازیار و هم ابو مسلم بهین سردارها. نادر و زند و امیرت حافظ معیارها. نامت پروین شهره آفاق از هشدارها. ابن سینا رازی و خیام مردان علوم. جابر حیان و بیرونی به شیمی و نجوم. عربی
فی دیار شوش انظر دانیال النبی. شیخ فاضل اشهر الاعراب فی رزم الخفی وافتخر من عالم علم لدنی شوشتری. من جهان آرا رشید جیش ان اسمی جلی وانتشر من رابعه اشعار ان عشق و کمال واشتهر یحقوق و سبز القباء بالجلال. مادرا بس عالمان داری و قبلا داشتی، بذر علم از دست جامی و غزالی کاشتی. پرچم عدلی تو با قائم مقام افراشتی، حاصلی از رودکی و محتشم برداشتی. هاتف و خواجو عراقی و بهایی و وصال، ناصر و خسرو و صابر عنصری فخر و کمال. اردوی هندی و پاکستانی. میرامان می هند و پاکستان باداهی عالمان و تهی عاشق کو علم و عشق اور ایران زبان. سعد سلمان دهلوی اقبال هی و عارفان، گلشن اور زیب و نسا شعر و ادب هی بیکران. سا خواتین اور حضرت صدق لفظ فارسی، افتخاری کرده و کو علوم رو کرسی. از علی دلواری و میرزای کوچک یاد کن و از حسابی و معین و ده خدا انشاد کن. باز چون تختی و نیما و بهار ایجاد کن. مادرا روح شهیدان وطن را شاد کن. جسم ایران شاهی از خاک تو آمد در وجود، وسعتت سجاده‌اش باشد به هنگام سجود. متشکرم. از جناب آقای ایرانشاهی بسیار متشکریم که اشعار زیبایی قرائت کردند.